DHF Pharmaceutical Knowledge در ادامه مباحث فارماکوکاینتیکس امروز می‌خوایم در مورد هاف لایف و الیمینیشن ریت کانستانت صحبت کنیم و ببینیم اینا از کجا اومدن. یه مقدار وارد فرمول و حل مسئله خواهیم شد. لطفاً ویدیوهای ما رو لایک، شیر و کامنت بذارین برامون و بهمون بگین چه محتوایی رو بیشتر دوست دارین تا ما بتونیم محتوای مورد نظر شما رو زودتر تولید کنیم. خب امروز می‌خوایم برای مسائل ببینیم چه لاجیکی رو باید دنبال کنیم، چه دیتاهایی باید داشته باشیم، به چه صورتی به ما این دیتاها رو میدن و بعد در نهایت ازشون چی استخراج میکنیم و لاجیک مسائل چی هستش. معمولا دیتاها به صورت یک جدول به ما داده میشه، کانسنتریشن پلاسمایی و میدونیم که فری دراگ پلاسما کانسنتریشن هستش و در مقایسه با تایم، یعنی جلوش تایم رو نوشته و کانسنتریشن پلاسمایی. بعد بهتون روتا و ادمنستریشن رو حتما میگن، راجب هاف لایف صحبت میکنیم یا هاف لایف رو به صورت مستقیم بهمون میدن یا اینکه باید حسابش کنیم از فرمول های مختلف و بعد باید تشخیص بدیم که زیرو اردر کاینتیکس یا فرست اردر کاینتیکس، خیلی مهمه برامون. و بعد یه مقدار خب ریاضی میخواد که ریاضی خیلی پیچیده ای نمیخواد و بعد هم پارامترهای فارماکوکینتیکی که ازمون انتظار داره مسئله که حساب کنیم و بهشون پاسخ بدیم. در زیرو اردر کاینتیکس گفتیم حذف سرعت حذف elimination rate اصلا به غلظت دارو هیچ ربطی نداره و هیچ توجهی نمیکنه، در حالی که در فرست اردر کاینتیکس همیشه سرعت حذف وابسته به غلظت پلاسمایی دارو هستش. یه موری میکنی فقط برای اینکه سریعا یادتون بیاد. زیرو اردر کاینتیکس ناکنی یه ظرفی داریم، فرض میکنیم بدنه و دراگ توشه و یک غلظتی ایجاد کرده، غلظت پلاسمایی. در زمانهای صفر، یک، دو، سه ساعت ما نمونه برداری کردیم و بعد اومدیم سنجیدیم و دیدیم که در زمانهای مختلف هر یک ساعت یه بار یک مقدار ثابت amount، مقدار ثابت constant amount is eliminated. پس مقدار ثابته که داره حذف میشه، مثلا 100 میکروگرم 100 میکروگرم 100 میکروگرم حذف میشه و هیچ ربطی نداره از میتونه از 1 گرم شروع بشه و هی 100 میکروگرم 100 میکروگرم 100 میکروگرم حذف بشه یا از میزانهای کمتر، فرقی نمی کنه. پس به غلظت دارو ربطی نداره. و گفتیم که خیلی داروهای کمی هستن، آسپرین، فنیتوئین و اتانول، البته اتانول دارو نیست، که ممکنه زیرو اردر کاینتیکس رو از خودشون نشون بدن ولی اکثرا داروها به صورت فرست اردر کاینتیک بدن حذف میشن. فرست اردر کاینتیکس چی بود؟ این که در زمانهای 0، 1، 2، 3 ساعت از پلاسما غلظت دارو رو اندازه گرفته و دیده که یک کانستنت فرکشن، یک درصد مشخصی حذف شده. این یعنی اینکه سرعت حذف دارو وابسته است به غلظت دارو، کانستنت فرکشن، یک درصد معینی حذف شده. یه مقایسه خیلی سریع میکنیم. در فرست اردر کینتیک افزایش غلظت پلاسمایی باعث افزایش ریت آف دراگ متابولیزم یا rate of drug elimination. الان اینجا متابولیزم رو در واقع همون elimination در نظر بگیریم. پس the first order kinetic ما با افزایش پلاسما drug concentration افزایش rate of drug metabolism داریم. ولی در zero order افزایش پلاسما drug concentration there is no rate of drug metabolism increase. پس افزایشی در rate of drug metabolism یا rate of drug elimination نداریم. در first order kinetics rate of metabolism is proportional to drug concentration. ولی در zero order kinetics rate of drug metabolism, rate of drug elimination, excretion, all of them becomes independent of drug concentration. Totally independent. Okay. بعد مورد سوم، half-life is constant. در first order kinetics half-life ثابته. نیم عمر دارو 5 روز، 2 روز، 2 ساعته. ثابته هر دارویی در دوز مشخصش. و در zero order kinetic rate of drug metabolism is constant. ریت متابولیسم ثابته، یعنی اماونتی که حذف میشه ثابته. اینجا half life ثابته و
درصدی که حذف میشه ثابته، اونجا میزانی که حذف میشه ثابته. اوکی، هاف لایف، وات از هاف لایف؟ تایم تو متابولایز 50% اف دراگ. و اصلا هاف لایف برای زیرو اوردر کینتیک ما تعریف نمی کنیم. یعنی به شما بگن آسپرین هاف لایف داره، میگین نه. فنیتوئین هاف لایفش چقدره، میگین هاف لایف نداره. و اتانول هم همینطور. و در مورد فرست اوردر کینتیک میگیم most drugs at most doses، یعنی اینکه اکثر داروها تو اکثر دوز تراپوتیک دوزی که داریم تجویز میکنیم و استفاده میکنیم، اینها فرست اوردر کینتیک دارن. فرست اوردر کینتیک توجه داشته باشین، کینتیک اشباع پذیر نیست، زیر اوردر کینتیک اشباع پذیره. و از ویدیوهای قبلی که حتما خوندینشون و اگر نخوندین و مطالعهشون نکردین حتما برگردین و موردشون کنیم، یادمونه که زیر اوردر کینتیک چه نوع نموداری داشت وقتی که concentration versus time میکشیم is linear، ولی وقتی first order kinetic رو میکشیم is exponential، که کامل راجبشون توضیح دادیم. خب در مسائل معمولا به ما نمودار و جدول و اینا رو ممکنه بدن، یا نمودار رو نمیدن جدول رو میدن و نمودار رو میتونیم خودمون بکشیم. در نهایت جدولی که به ما میدن غلظت و تایم، معمولا این رو بهمون میدن، غلظت پلاسمایی و تایم. اوکی، غلظت ها رو دقت کنین واحداشون رو، برای اینکه معمولا باید به صورت میکروگرم پر ام ال باشه. حالا اینجا ما میلی گرم پر لیتر داده بهمون، ولی معمولا به صورت میکروگرم پر ام ال پلاسماست، یا حتی نانوگرم پر ام ال. و بعد یهو مثلا کلیرانس یا وی دی رو بر حسب لیتر از شما سوال میپرسه. پس خیلی خیلی به واحدها و یکسان سازیشون دقت کنین حتما. اوکی، زیرو اوردر کاینتیک میبینیم نمودار به صورت خطی لینیر، کانسنتریشن تی، کانسنتریشن تی یعنی تایم به صورت خطیه. این به ما نشون میده که کانستنت ریتی وجود داره، یعنی شیب، شیب رو بهش میگیم کانستنت، در واقع یک ثابتی رو داره به ما نشون میده. این شیب چه ثابتی رو داره نشون میده؟ کانستنت ریت حذف شدن دارو از بدن رو داره نشون میده، که کانستنت اماونت اینجا در واقع، یعنی داره نشون میده 2 میلی گرم پر لیتر داره هر ساعت از بدن ما کم میشه این دارو. اوکی، پس مفهومشو کامل متوجه باشی. شیب نمودار سی تی در زیرو اوردر کاینتیک داره چی به ما نشون میده؟ داره نشون میده چه میزان دارو به صورت ثابت در واحد غلظت، یعنی میلی گرم پر ام ال، میلی گرم پر لیتر، داره از بدن ما در واحد زمان حذف میشه. خیلی خوب، در مورد داروهای فرست اوردر کاینتیک دوباره یه جدول اومده داده و یک نمودار اکسپوننشیال ما داریم و میبینیم که اینجا داره به ما نشون میده کانستنت پروپورشن، یک کانستنت پروپورشنی داره از بدن ما حذف میشه، یک درصد ثابتی داره در واحد زمان حذف میشه، که اینجا 50%. دوباره شانسی در این مثال هم هر یک ساعت، در واقع یک ساعت هاف لایف دارو هم هست، هر یک ساعت 50% دارو داره کاهش پیدا میکنه. و گفتیم در این نمودارها اینجا دیگه ما آیا ثابتی شما میبینین؟ نه، شیب هر لحظه که حساب کنین شیب متغیره. و شیب داره چی رو به ما نشون میده؟ شیب داره elimination rate رو نشون میده. elimination rate هر لحظه متغیره. چرا؟ چون غلظت دارو هر لحظه متغیره. پس elimination rate که کاملا وابسته است به concentration دارو هر لحظه متغیره. ولی ما میخواییم که یک ثابتی در first order kinetic هم ما باید بالاخره یک ثابتی رو بتونیم حساب کنیم که بفهمیم آقا چه خبره. بالاخره ما باید یک نموداری رسم کنیم و شیب یه نموداری رو حساب کنیم که یک کانستنتی رو به ما بده. نمیتونیم اینجوری هر لحظه شیب متغیر باشه. پس یک چاره‌ای باید بیاندیشیم و اندیشیدیم که این کار رو میکنیم. در واقع میایم از نمودارهای سمی لوگ استفاده میکنیم. سمی لوگ یعنی چی؟ یعنی که شما بیاین محور ایگرگ رو به صورت لگاریتمی در نظر بگیرین، که در اینجا پلاسما کانسنتریشنه. یعنی شما لگاریتم پلاسما کانسنتریشن رو در نظر میگیرین در واحد تایم. تایم به صورت لینیر باقی میمونه، پلاسما کانسنتریشن به صورت لگاریتمی واحدش تغییر میکنه. آیا دوتا محور رو کردم لگاریتمی؟ نه، فقط یک محور رو لگاریتمی کردم، پس بهش میگیم سمی لوگ.
خب وقتی نمودارمو تبدیل کردم به سمی لوگ، از سی تی تبدیل کردم به لوگ سی تی، نمودار به صورت لینیر در میاد. خب و الان اینجا ما یه شیب ثابت داریم. حالا این شیب ثابت چی رو داره به ما نشون میده؟ آیا شیب ثابت داره سرعت حذف دارو رو نشون میده؟ خیر، قطعا شما میدونیم سرعت حذف دارو در فرست اوردر کاینتیکس همیشه در هر لحظه متغیره. پس این سرعت حذف دارو نیست، این ثابت سرعت حذف داروه. یک ثابتیه که ثابت سرعت حذف داروه، اوکی؟ که بهش میگیم کای الیمینیشن. این ثابت سرعت حذف دارو بسیار بسیار مهمه. از روی ثابت سرعت حذف دارو کای الیمینیشن ما تی یک دوم و هاف لایف رو حساب میکنیم. چجوری دقیقا؟ خب معلومه اگر که این ثابت سرعت، در واقع سلوپ، همون شیب نموداره، شیب نمودار اگر بیشتر باشه، یعنی با سرعت بیشتری سقوط کنه، شیبش بیشتر باشه، خب معلومه تی یک دوم قاعدتاً باید کمتر بشه هاف لایف دارو. ولی اگر که شیب نمودار کمتر باشه، تی یک دوم بیشتر میره. پس این ثابت سرعت حذف دارو که تعیین کننده سرعت حذف دارو هم هست، ولی سرعت حذف دارو خودش به غلظت دارو مرتبطه. ولی آیا ثابت سرعت حذف دارو به غلظت دارو مرتبطه؟ خیر، اصلا اینجوری نیست. ثابت سرعت حذف دارو به هیچ چیز وابسته نیست. اوکی، پس ثابت سرعت حذف دارو کای الیمینیشن روی تی یک دوم تأثیر میذاره، به کانسنتریشن دارو ربطی نداره، وابسته به اون نیست و تعیین کننده یه سرعت حذف داروه. و هرچی ثابت سرعت حذف دارو و کای الیمینیشن بالاتر بره، تی یک دوم یا هاف لایف پایین تر میاد. هرچی ثابت سرعت حذف دارو پایین تر باشه، هاف لایف بالاتر میره. خب دقیقا اینجا مثل چک نویس نوشتیم که سلوپ، در واقع این سلوپ رو بهش میگیم کا، و این کا دقیقا اثر عکس داره روی تیه یک دوم، یعنی رابطه کا و تیه یک دوم کاملا معکوسه. شیب نمودار نشون دهنده کا الیمینیشن و ثابت سرعت حذف بود. الان شیب نمودار در نمودار قرمز یا اون خدچینه بیشتر شده. الان تایم دو رو اگر نگاه کنیم، در نمودار سبز رنگ تقریبا میرسه به لوگ غلظت حدود دو، ولی در نمودار قرمز رنگ در تایم دو ما میرسیم حدوداً به لوگ سید برابر با نیم. پس مشخصاً خیلی سریع‌تر دارو حذف میشه. و من دوباره اینجا تکرار میکنم که ثابت سرعت حذف، اصلا داریم بهش میگیم ثابت، پس وابسته به غلظت دارو نیست، ولی سرعت حذف وابسته به غلظت دارو هست در فرست اوردر کاینتیک. از لحاظ نموداری متوجه شدیم که چجوری اومدیم نمودار اکسپوننشیال رو تبدیل کردیم به لینیر با استفاده از سمی لوگ، و بعد فهمیدیم که خب شیب اون نمودار رو بهش میگیم ثابت سرعت حذف. ولی واقعا ثابت سرعت حذف مفهومش چیه؟ یادتونه در فرست اوردر کاینتیکس میگفتیم که همه داروهایی که از این قانون، از فرست اوردر کاینتیکس تبعیت میکنن، همشون 1% مشخصی از دارو در واحد زمان داره حذف میشه، 1% مشخصی از دارو در 1 ساعت داره حذف میشه. اون 1% ثابته که در 1 ساعت داره حذف میشه، اون میشه کای الیمینیشن. پس مفهومشو ما عملا میدونستیم، فقط حالا اسمشو بلد نبودیم، ولی مفهومشو کاملا بلد بودیم، اون فرکشنی که داره در واحد زمان از دست میره. پس 1%ی که داره در واحد زمان از دست میره، اگر بخوایم واحد، یعنی یونیتی برای کای الیمینیشن تعریف کنیم، چه جوریه؟ بخونیم بالا رو. The elimination rate constant is the fraction of the drug lost from the plasma per hour. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما در صورت کس یک 1%ی داریم. خب 1% که واحد یعنی یونیت نداره، پس میذاریم 1. و در مخرج کس گفته در زمان معین، معمولا واحد زمان هم که ساعت، میشه 1 به روی h، یا h به توان منفی 1 میشه یونیت کای الیمینیشن. پس واحد کای الیمینیشن 1 به روی ساعت هستش. پس کاملا همینجا میتونید متوجه بشین که کای الیمینیشن کاملا رابطه عکس داره با ساعت، چون حتی واحدش هم عکس ساعته.
در نمودار خیلی قشنگ مشخصه، در فاصله های منظم نوشته که fraction lost, fraction lost, fraction lost. خب دقیقا یعنی همین، یعنی کای elimination، یعنی اون درصدی که از دست رفته و همشون هم با هم دیگه برابرن. چجوری میتونیم حساب کنیم؟ در واقع fraction lost ها و کای elimination سلوپ نمودار و شیب نمودار هستن. شیب نمودار چجوری حساب میشه؟ تفاضل دوتای ایگرگ تقسیم بر تفاضل ایکس های مربوط به اون ایگرگ ها. یه ذره از هوش ریاضی اینجا بهرمند باشیم، یعنی یاداوری باید بکنیم که سلوپ چجوری بود. گفتیم تفاضل ایگرگ ها به ایکس های مربوطشون. الان ناکنیم ما اگه ایگرگ ها رو در نظر بگیریم، C1 و C2، خب قاعدتا در فرست اوردر کاینتیک همیشه C1 بزرگتر از C2 بزرگتر از C3 تا C بی نهایت دیگه. چرا؟ برای اینکه در قسمت حذف هستیم، همیشه غلظت قبلی از غلظت بعدی بزرگتر، پس C0 که اصلا از همه بزرگتر. اوکی، C1 و منهای C2 کردیم و موضوع این LN. چرا؟ ما اینجا نمودار لوگاریتمیه و این به علت که بعدا توضیح میدم ما نچرال لوگ رو استفاده میکنیم در محاسبه کای الیمینیشن و لوگ در مبنای 10 رو استفاده نمیکنیم، از نچرال لوگ استفاده میکنیم، پس میشه LN C1 منهای C2. ولی قاعدتا بعد ایکس های مربوط به اونها رو بذاریم، ولی الان میبینین چه این کار نکرده و اینکه یه منفی در میاد واسه همین این کار نکرده. T2 منهای T1، زمان T2 بیشتر از زمان T1 دیگه، وگرنه من مینوش T1 منهای T2، ولی خب نوشته T2 منهای T1 و کار درستی کرده. چرا؟ چون تو ریارنجمنت پایینی شما میبینین LN C1 منهای LN C2 در واقع برابر است با LN C1 تقسیم بر C2، ولی وقتی C2 رو تقسیم بر C1 کرده، یعنی جا به جاشون کرده و منفیه با منفی تایمی که در مخرج در میاد از بین میره با هم. اوکی، اینا توضیح اضافه بود، توضیحات ریاضیش خیلی مهم نیست، ولی کن پس تایم در آوردیم، دو تا غلظت میخواستیم از روی نمودار برداشتیم، تایم همونو از روی نمودار بر میداریم و تفاضل اینها رو حساب میکنیم و در نهایت کای الیمینیشن برای هر نمودار برای هر دارو میتونه در مسائل حساب بشه و واحدش هم عکس ساعت 1 بر روی H. رسیدیم به معادله حساب کردن غلظت پلاسمایی در هر تایمی که به ما مسئله بگه حسابش کنین. یه فرمول باید حفظ کنین. در بعضی از امتحانات مثل USMLE evaluation exam PBC اینا ممکن داده بشه، ولی بهتره که بلد باشین. خیلی بیسیکه و دانشجوها قطعا باید بدونن در حل مسائل CT برابر است با C0 در E به توان منهای کای الیمینیشن در T. و ببینیم این چی هست. This equation will provide the drug concentration at any given time T. یعنی هر ساعتی که به شما بگه میتونین غلظت دارو رو حساب کنین اگر که C0 رو داشته باشین. From the starting concentration یعنی C0. خیلی خوب. و مهمتر از همه این که این معادله برای قسمت حذفه. اصلا شما نمیتونین در قسمت جذب از این معادله استفاده کنین. اگر که داروی دادین به صورت خوراکی، به صورت جذب پوستی، به صورت زیر زبانی، هر نوع اینهیلیشن، هر دارویی که روت آف ادمینستریشنی که توش پروسه جذب داره و شما نرسیدین به سی مکس و مطمئنین که نرسیدین و هنوز جذب ادامه داره، شما نمیتونین از این فرمول استفاده کنین. باید حتما به سی مکس رسیده باشین و دیگه بدونین که قطعا در فاز حذف هستین، یعنی سرعت فاز حذف بیشتر از سرعت فاز جذب. چون در ویدیوی خوراکی و روت آف ادمینستریشن ها گفتیم اونهایی که راه جذب دارن در واقع همیشه یک اکویژنی برقراره، از زمانی که دارو وارد بدن میشه حذف شروع میشه تا زمانی که دارو خارج بشه، و گفتیم که در قسمت بالا روند سرعت جذب بیشتر از حذف، در نقطه سی مکس سرعت حذف و جذب با هم برابره و در فاز پایین رونده سرعت حذف بیشتر از سرعت حذفه. پس اینو حتما دقت کنین، حتما باید در مرحله حذف باشیم که بتونیم از C T برابر است با C0 ای به توان منهای کای الیمینیشن در T استفاده کنیم. حالا کاربردش چیه؟ حساب کردن غلظت در هر زمانی که مسئله به ما بده، و تاکید میکنم این در مسائل one compartment استفاده میشه، در two compartment نیست. پس یک معادله خیلی راحت که میتونیم در هر زمانی
استفاده کنیم و غلظت دارو رو در هر زمانی در بیاریم بر اساس کایل الیمینیشن. حالا یا کایل الیمینیشن رو بهمون میده یا هاف لایف رو میده. ما میدونیم که کایل الیمینیشن و هاف لایف با هم رابطه عکس دارن و دقیقاً هنوز نمیدونیم چه جوری رابطه عکسشون. اون یه فرمول داره و سی صفر رو بعد بهمون بده و که معمولاً به صورت یک جدول اینا رو میاد به ما میده که یا به صورت نمودار میده که میگه این سیامون سی صفره اینا تیاشه. حالا شما به من بگین که غلظت مثلا در تایم 4 چقدره. برای اینکه کاملا متوجه بشیم که رابطه بین کاوتی یک دوم چیه، یک و دو اینکه چرا ما LN استفاده میکنیم، Natural Log استفاده میکنیم و لوگاریتم بر مبنای 10 استفاده نمی کنیم، الان اینجا کاملا همه چی رو متوجه میشین. همش زیر سر فرمول CT برابر است با C صفر ضرب در ای به توان منهای کای تی هست. گفتیم که از این فرمول میتونیم استفاده کنیم و غلظت در هر زمانی که به ما بگن رو به دست بیاریم. اوکی، من یه دارویی دارم، مهم نیست چه دارویی، مهم نیست غلظت اولیه‌ام چیه، چون من میخوام تی یک دوم رو حساب کنم در زمان تی یک دوم، زمان هاف لایف، غلظت در زمان هاف لایف. من میدونم مثلا غلظت در زمان هاف لایف هر چیزی که باشه نصف غلظت اولیه است. اوکی، پس جایگزین میکنیم، خیلی هم آسون. سی تی میشه سی تی یک دوم برابر است با سی صفر زد در ای به توان منهای کای تی یک دوم، پس تی ها شد یک دوم. خب حالا به جای سی تی یک دوم چی میذارم؟ میذارم یک دوم سی صفر برابر است با سی صفر زد در ای به توان منهای کای تی یک دوم. سی صفر رو با هم ساده میشن و این که ما الان ای داریم پس ال ان میگیریم. وقتی ال ان میگیریم کای تی یک دوم برابر میشه با 0.693، پس تی یک دوم برابر است با 0.693 تقسیم بر کای الیمینیشن. اینم باید بلد باشیم، 0.693 تقسیم بر کای الیمینیشن برابر است با تی یک دوم یا 0.693 تقسیم بر تی یک دوم برابر است با کای الیمینیشن. اوکی، یه خلاصه ای پس بگیم. گفتیم که فرکشنی که از دارو در واحد زمان و به صورت ثابت داره در فرست اوردر کاینتیک حذف میشه در پلاسما، همون کای الیمینیشن. توجه کنید من میگم فرکشن ها، نمیگم اماونت. اماونت مال زیر اوردر کاینتیک بود، فرکشن درصد ثابتی بود که حذف میشد در زمان ثابت. اوکی، دی الیمینیشن ریت کانستنت که بهش میگیم کای الیمینیشن. گفتیم چه جوری حسابش کنیم، بیایم نمودار اکسپوننشیال رو تبدیل کنیم به خطی یا لینیر. چه جوری این کار کنیم، نمودار رو تبدیل کنیم به سمی لوگ. بعدن گفتیم که به جای لوگ ال ان استفاده میکنیم به خاطر اون فرمول مهمه که در واقع محاسبه غلظت در هر زمانی میشد در فاز حذف دارو. سی تی برابر است با سی صفر ضرب در ای به توان منهای کای الیمینیشن ضرب در تی که به همون گفته حساب کنیم. خیلی خوب، پس کای الیمینیشن در من، رابطه کای الیمینیشن و تی یک دوم رو با هم درآوردیم از روی همون فرمول مهمه، شد تی یک دوم برابر است با 0.693 تقسیم بر کای الیمینیشن. همینجا مشخص اگه کای الیمینیشن بره بالا تی یک دوم میاد پایین. و تی یک دوم تعریفش چی بود؟ تعریفم خیلی مهمه. تی یک دوم زمانیه که غلظت پلاسمایی دارو نصف میشه، در واحد زمان غلظت پلاسمایی از دارو که نصف میشه. و کای الیمینیشن چی بود؟ فرکشنی از داروه که از دست میره در واحد زمان و واحدش یک بر روی ساعت یا ساعت به توان منهای یک بود. حالا جلوتر که بریم کلیرانس و ویدیو اینا رو که صحبت کنیم متوجه میشین که فرمول های مختلفی هست برای حساب کردن تی یک دوم، ولی معمولاً بهترین راهش حساب کردن از همین راه تی یک دوم برابر است با 0.693 تقسیم بر کای الیمینیشن. و مفهوم تی یک دوم که گفتیم 200 نانوگرم پر ام ال، ممکنه که نه، یعنی 100% 200 نانوگرم پر ام ال در 2 ساعت شده 100 نانوگرم پر ام ال، در 2 ساعت بعدی شده 50 نانوگرم پر ام ال و همجور نصف شده. و الان من از همین فلش ها میفهمم که هاف لایف، حالا این مثالی که زده 2 ساعت. خب اصولا گفتیم به ما یک جدولی میدن، الان میخوایم وارد حل مسئله بشیم. یک جدولی میدن و به ما میگن که یه سری کانسنتریشنه، یه سری تایمه. اولا به ما بگین روت آف ادمنستریشن چی میتونه باشه، کالمنیشن رو حساب کنیم، پارامترهای فارماکوکینتیکی رو بیاین حساب کنیم. اگه به این جدول نگاه کنیم ببینیم که در تایم های مختلف
مثلا 1 منت، 5 منت، 10 منت، 3 منت، 3 دقیقه، 10 دقیقه، 5 دقیقه، 1 دقیقه اومده و غلظت های مختلفی به ما داده و اول غلظت از کم رفته بالا و افتاده دوباره پایین. خیلی خب، پس ما یک راهی داریم که درش جذب داریم. خود مسئله ممکنه بهمون بگه که بله ما پر اورال به شما دادیم و شما اینو از دیتا ها هم متوجه میشین. میدونیم که نمودارهای روت آف ادمنستریشنی که جذب یک غلظت بالا رونده داشتن، بعد دارو میرسید به سی مکس و همزمان با سی مکس ما چیو داشتیم؟ تی مکس و دیگه در واقع سی مکس در جایی که تی مکس حضور داره و بعد از اونجای بعد غلظت دارو افت میکرد. گفتیم در این نمودارها خیلی خیلی مهمه همیشه از لحظه ورود دارو به بدن الیمینیشن شروع میشه. یعنی فکر نکنین چون غلظت دارو داره میره بالا ما حذف نداریم. داریم و این حذف هیچ ربطی به فرست پاس افکت نداره. اوکی، پس لطفاً این رو در نظر بگیرین. این الیمینیشنی که ازش داریم صحبت میکنیم واقعاً حذف دارو از بدن بعد از عبور و رفتن داخل جریان خون سیستمیک هستش، نه فرست پاس افکت. من فکر میکنم اینو دومی یا سومین باریه که واقعاً دارم روش تاکید میکنم. پس چون ببینیم بحث فرست پاس افکت بحث بایو اویلیبیلیتیه. اوکی، یعنی اصلاً نباید با حذف دارو قاطیش بکنیم. اوکی، پس از لحظه ورود دارو در سیستم جریان خون، اینجوری بهتره بگم، در سیستم جریان خون ما پروسه حذف رو شروع میکنیم و داریم. ولی در قسمت بالا رونده گفتیم که سرعت جذب بیشتر از سرعت حذف، پس همینجوری غلظت داره افزایش پیدا میکنه، غلظت داره افزایش پیدا میکنه، میرسه به سی مکس و بعد از سی مکس در این لحظه تاریخی سرعت حذف و سرعت جذب elimination rate و absorption rate با هم برابر میشن و از اینجا به بعد سقوط میکنه نمودار و پایین میاد. یعنی چی؟ یعنی سرعت حذف بیشتر از سرعت جذب میشه. اوکی، چرا تأکید کردم بیشتر از سرعت جذب میشه؟ چون ما هنوز جذب ممکنه داشته باشیم. جالبیش اینه که ما در مرحله حذفیم ولی حتی ممکنه هنوز جذب داشته باشیم و داریم هم قاعدتا. پس با یک شیب خیلی کندی داره میاد پایین ولی در هر صورت سرعت حذف بیشتر. خب پس چیزایی که باید دقت کنیم در نمودارهای خوراکی، یکی سی مکس، تی مکس و بعد اینکه فاز حذف کجاست، فاز جذب کجاست و همیشه ته ذهنتون باشه که در واقع یک اکولیبریوم هستش. در فاز جذب و حذف ما یک اکولیبریوم داریم. اکولیبریوم یعنی اینکه یک تعادلی بین حذف و جذب داریم در هر مرحله جذب یا حذف و سی مکس. اکولیبریوم در سی مکس چیه؟ اینه که سرعت حذف برابر است با سرعت جذب. بقیهش هم که گفتم. خیلی خوب، این هم مثل راه آیوی میخواییم چیکارش کنیم؟ باید تبدیلش کنیم به یک نمودار لینیر برای اینکه بتونیم از فرمول مهممون استفاده کنیم. که فرمول مهممون چی بود؟ سی تی برابر است با سی صفر ضرب در ای به توان کای الیمینیشن ضرب در تی. پس چیکار میکنیم؟ نمودار رو سمی لوگ میکنیم. محور ایگرگ ها در مبنای 10 لوگاریتم گرفتیم از کانسنتریشن و نگاه کنین ببینین که چه اتفاقی افتاد. خب در فاز جذب تقریبا یک خطی داریم و در فاز حذف هم یک خطی داریم. درسته که یه فرورفتگی کوچیک داره ولی این رو ما خطی کاملا در نظر میگیریم. ممکنه یه مقدار خیلی کمی بالا پایین بشه، ممکنه به خاطر خطای نمونه گیری یا خطای تشخیص باشه. اگر خیلی دیتا رو رئال به شما بدن، اگه دیتای رو دستکاری شده بدن، شما یه خط صاف میبینید. اوکی، خب و این نشون دهنده و این لینیر شدن فاز حذف نشون دهنده اینه که کینتیک حذف دارو، کینتیک حذف این دارو فرست اوردر الیمینیشنه. پس میدونم میخوام در فاز حذف باشم و میدونم که کینتیک حذف دارو فرست اوردر الیمینیشنه، پس میتونم از رابطه سی تی برابر با سی صفر و دیگه فرمولشو میدونین و از رابطه تی یک دوم برابر با صفر ممیز 693 تقسیم بر کای الیمینیشن حساب کنم.
خب پس دقت کنین اینجا باز داره تاکید میکنه This elimination phase is a straight line. شما این رو straight line باید در نظر بگیرین و کاملا هم هست، یعنی اون میزان خطایی که داریم میبینه یک خطای خیلی طبیعیه و یک first order kinetic هست. اگر که first order kinetic نباشه و داروی ما یک این یعنی که دارو one compartment هستش، اگه تک کمپارتمانی نباشه و دو کمپارتمانی باشه، شما در فرو رفتگی به این کوچیکی نمیبینین، یه همچین چیزی میبینین. دقت کنین، البته این اصلا موضوع ما نیست، فقط برای کسایی که خب بیشتر میدونن و یا میخوان بیشتر بدونن. این برای فرست اوردر کینتیک تک کمپارتمانی نیست که حالا میتونیم بعدا راجعش بیشتر صحبت کنیم. یک فرو رفتگی اساسی میبینین و شما در اینجا نمیتونین از سی تی برابر است با سی صفر و بقیه اون فرمول استفاده کنین. اوکی، این فقط توی پرانتز بود که بدونین. در واقع اومدیم ما زوم کردیم روی این نمودار، خب یه مقدار زوم میکنیم و میخوایم چیکار کنیم؟ کا الیمینیشن رو حساب کنیم. کا الیمینیشن چی بود؟ اسلوپ که گفتیم چه جوری حساب میشه. نمودار رو بهمون داده، جدولش رو بهمون داده، کا الیمینیشن رو حساب میکنیم و گفتیم چرا ال ان میگیریم. کا الیمینیشن رو که حساب کردیم از روی جدول، گفتیم دقت میکنیم واحدها حتما یکسان بشن، سی آر رو دقت میکنیم، تی آر دقت میکنیم. مثلا زمانهای نمونه گیری ممکنه بر اساس دقیقه به شما داده باشن، ولی کای الیمینیشن دقت کنین واحدش یک بر روی ساعته، باید تبدیلش کنین. اوکی، پس از این جدول استفاده میکنین، نگاه میکنین غلظت اینجا نانوگرم پر ام ال، ولی خب در دیتا اینجا تایم ما هم بر اساس ساعت هستش، ولی خب ممکنه خیلی جاها بر اساس نمونه گیری بر اساس دقیقه باشه. از روی کای الیمینیشن بعد از اینکه حسابش کردیم تیک دوم رو حساب میکنیم سریعا. نکته بسیار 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 نمیدونم چرا میگم بسیار مهمی که اینجا باید دقت کنید که این نمودار روت آف ادمینستریشنش خوراکی بود، دیتاهای خوراکی هم. پس ما اول یک غلظت پایینی داریم، بعد غلظت بالا میره، بعد غلظت پایین میاد و ما داریم از معادله حذف استفاده میکنیم و شیب نمودار حذفه. پس باید مطمئن باشیم که در قسمت حذف هستیم. پس لطفاً برای حساب کردن کای الیمینیشن از زمانهای آخر استفاده کنین، اصلاً سراغ زمانهای اولیه نریم، برای اینکه زمانهای اولیه هنگام جذبه، ما باید در فاز حذف باشیم و اینکه کای الیمینیشن رو میخوایم حساب کنیم. ببینین چه زمانهایی رو انتخاب کرده، زمان 8، ساعت 8 و ساعت 36. اوکی، یعنی 8 ساعت و 36 ساعت گذشته و ما مطمئن و غلظت ها رو اگر نگاه کنین میفهمین که از ماکسیموم غلظت گذشته و شروع به افول کرده. پس اینو خیلی دقت کنین بهش، چون اگر که زمانتون رو بیان زمانهای یکیشو از حذف انتخاب کنین، یکیشو از فاز جذب انتخاب کنین، یا یهو تی مکس بذارین، اینا همش غلط میشه و فاجعه است اصلا. پس حتما تیایی که انتخاب میکنین تیای آخر جدول باشه، در روت آف ادمینستریشن خوراکی، در روت آف ادمینستریشن آی وی، اون هم همینطور. چون خیلی از داروها، حالا الان راجبش صحبت نمیکنیم، وان کامپارتمانی نیستن، تو کامپارتمانی هن، دو کامپارتمان هن. پس بهتره که همیشه در فاز حذف، برای اینکه مطمئن باشیم در فاز حذف هستیم، از زمانهای آخر جدول استفاده کنیم. کا الیمینیشن برابر شد با 0.126 هزارم و تیک دوم برابر شد با 5.5 ساعت. یه نکته یا میخوام بهتون بگم که در ویدیو پیش هم راجبش صحبت کردیم و یک ویدیو مفصل داریم راجبش، ولی همینجا الان باید بدونیم جواب رو. این دارو وقتی که داره به صورت اورال استفاده میشه و من میخوام به یک استدی استیتی برسم و میخوام دوز تجمیعی داشته باشم، از دراگ اکومولیشن میخوام استفاده کنم، به نظر شما دارو رو باید هر چند وقت یه بار بدم؟ خب گفتیم که اگر 5 تا 6 تا هاف لایف از دارو بگذره، دارو رو حذف شده در نظر میگیریم و اگر میخوایم که از مزیت دراگ اکومولیشن استفاده کنیم، باید دوزینگ اینتروال رو زیر
4 تا هاف لایف یا حدود 4 تا هاف لایف در نظر بگیرید. الان هاف لایف دارو 5.5 ساعته، دوزینگ اینتروال هم باید چه جوری باشه؟ تقریبا هر 24 ساعت یه بار باید دارو بخوره تا دوزینگ اکومولیشن داشته باشیم. اوکی، کاملا مشخصه دیگه، میشه 4 تا 5.5 ساعت، تقریبا میشه 22 ساعت. بهش بگیم هر 24 ساعت یه دونه بخور مثل آزیترومایسین، تقریبا ما درگ اکومولیشن رو خواهیم دید. خیلی مسئله جالبیه. چرا؟ چون نموداری که به ما داده هم قسمت حذف داره هم قسمت جذب داره، و الان چون ما فقط میخوایم سی در زمان 13 رو حساب کنیم، و در زمان 13 ما در قسمت حذف نمودار هستیم و مطمئنم هستیم که در قسمت حذفیم، خب پس باید چه کاری انجام بدیم و چه جوری باید اینها رو جایگزین کنیم؟ اولا یک چیز مهم رو در نظر بگیریم. در 13 ساعت، در ساعت 13 شما باید در نظر بگیرین که این نمودار خوراکیه، مثل همون کاری که برای حساب کردن کای الیمینیشن کردین و از ساعت‌های آخری در نظر گرفتین برای اینکه مطمئناً در فاز حذف باشین. اینجا هم باید ساعتی که طی شده رو از قسمت جذب حذف کنید. یعنی چی؟ تی مکس که 4 ساعت بهمون گفته، اگر گفته تی مکس 4 ساعته، پس ما تا 4 ساعت رو اصلا نباید حساب کنیم. یعنی ساعت 13 میشه 13 منهای 4. توی فرمول تی که در واقع شما باید قرار بدین 9 ساعته، و اینکه 13 ساعت گفته گذشته ولی 4 ساعتش در مرحله جذب بوده و ما داریم کای الیمینیشن و حذف رو حساب میکنیم. پس اگر بخوایم توتالی در فاز حذف باشیم، باید 13 رو منهای 4 کنیم. 4 تی مکسه، خیلی نکته مهمیه. پس تی رو میذاریم 9 ساعت. سی صفرمون اینجا چی میشه؟ از جایی که حذف قاعدتا کاملا شروع میشه، یعنی اکولیبریوم به سمت حذف میل میکنه، یعنی توازن معادله به سمت حذف پیش میره، یعنی از نقطه سی مکس به بعد. سی صفرمون میشه سی مکس، خیلی خیلی مهمه ها، سی صفرمون میشه سی مکس. اوکی، پس خوراکی دارو، من دوباره میگم سی مکس داریم، و از زمانی که سی مکس به بعد هست، ما اکولیبریوم به سمت فاز حذف داره توازنش تغییر میکنه. پس سی صفر برابر است با سی مکس. تی که در نظر میگیره به ما داده 13 ساعت، و این 13 ساعت رو ما باید تی مکس رو ازش حذف کنیم. یعنی در تمام مسائل این مدلی دقیقاً پیچ قضیه همینجاست که 13 ساعت رو شما باید بدونین منهای تی مکس کنین، و سی صفر رو باید بدونین که سی مکس باید بذارین. خب تی دوم و کای الیمینیشن هم که حساب کردین، حالا دیگه حساب کردن سی تی خیلی خیلی آسونه. حالا اگر بهمون بگه غلظت در ساعت 9 و نیم رو حساب کنیم، میگیم باشه 9 و نیم منهای تی مکس که 4 ساعت بود میشه 5 ساعت و نیم. 5 ساعت و نیم تی یک دومه. خب تی یک دوم یعنی هاف لایف، هاف لایف یعنی نصف سی صفر. سی صفر در این فرمول برابر بود با سی مکس، پس سی مکس رو تقسیم بر 2 کنین، غلظت ساعت 9 و نیم به راحتی در میاد. ریکاپ، اورال ادمنستریشن بودش. تی مکسمون 4 ساعته، گفتیم فاز اولیه فاز جذبه، ابزوربشن فیز که اکولیبریومش رو گفتیم ساعت چی از چی بیشتره. فلش ها رو هم میتونیم ببینیم، یعنی فلش قبل از پلاسما یعنی سرعت جذب، فلش بعد از پلاسما یعنی سرعت حذف. در حالت سی مکس که 4 ساعته، فلش ها با هم برابرن، یعنی ساعت جذب و حذف برابره، و و توی 12 ساعت که در زمانهای حذف هستیم ما قطعا، و در فاز حذف هستیم و میتونیم از فرمول سی تی برابر است با سی صفر ضرب در ای به توان بقیهش میتونیم استفاده بکنیم، و از تی یک دوم برابر است با 0.693 تقسیم بر کای الیمینیشن. پس در ساعت 12 سرعت حذف بیشتر از سرعت جذبه، ولی همواره همیشه در نظر داریم این یک اکولیبریومه و به محض ورود دارو به پلاسما پروسه حذف همواره آغاز میشه، و حتی ما در ساعت‌های اولیه فاز حذف هنوز جذب داریم. برای همین برای حساب کردن کای الیمینیشن اگر قرار باشه که سلوپی رو حساب کنیم، حتما از ساعت‌های آخر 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 نمودار یا جدولمون انتخاب می‌کنیم که مطمئن باشیم فقط و فقط در فاز حذف هستیم.
سامری پس قرار شد در فاز حذف اگر باشین elimination phase مطمئن باشین اونجا این بعد میتونین از CAT مساوی C0 ای به توان منهای کای elimination ضرب در T استفاده کنین و فرمول T1 دوم در فاز حذف صادقه. و در مورد مفهوم کای elimination صحبت کردیم، تعریفش رو گفتیم، تعریف هاف لایف رو گفتیم. پس همیشه یادمون باشه اگر روت آف ادمینستریشنی بهمون دادن که ابزوربشن داشت، سی ام اکس و تی ام اکس رو باید در نظر بگیرین برای استفاده از فرمول حذف درجه یک. اگر بخوایم از فرمول حذف درجه یک استفاده کنیم، سی ام اکس همان سی صفر است و در تایمی که از ما خواستن که غلظت رو توش حساب کنیم حتما باید تی ام اکس رو کسر کنین. این ویدیو یک ویدیوی جامع و یه مقدار پیچیده شده از تمام ویدیوهایی که الان در مورد فارماکوکاینتیکس با هم صحبت کرده بودیم بود. امیدوارم لذت برده باشین. ویدیو ما رو لایک کنین، شیر کنین، کامنت بذارین و منتظر بقیه فارماکوکاینتیکس باشین، برای اینکه هنوز خیلی مونده. ممنونم.